با عرض سلام و وقت بخیر خدمت دوستان گرامی، با یک جلسه دیگر از تحلیل هفتگی مارکت فارکس در خدمتتون هستم. در این جلسه ما یک بررسی خواهیم کرد اونس طلا رو، بعد هم یک نگاهی به شاخصهای سهامی داو جونز، نزدک و اس&پی خواهیم داشت. در مورد کریپتوها من بعداً یک ویدیوی جداگانه میخوام بسازم. فعلا منتظرم یکم چارت برام شفاف شه. هر وقت شفاف شد میتونم براتون ویدیو رو بسازم که به دردتون هم بخوره، چون الان بخوام این کار رو بکنم پر از اما و اگر هست. اما و اگر تموم شه، مثلا این چارت طلا که صحبتش رو کردیم واضح شده، اون موقع من در خدمتتون خواهم بود. خب چارت طلا رو، تایم های بالا رو من در ویدیوی هفته قبل بررسی کردم، میتونید برید به اون ویدیو نگاهی بکنید، لینکش هم همین بالا الان داره میاد، میتونید نگاه بکنید و اون ویدیو رو هم مشاهده بکنید. خب همچنان که هفته پیش راجع به اونس طلا صحبت کردیم، تقریبا 2 هفته پیش بود که این پوزیشن تعریف شد. اون وقت اونس اینجا بود، در همین نواحی بود که گفتیم با استاپ این کف ما جایز هستیم که این ترید رو در نظر بگیریم، که یک تریدی بود که 1/5 بود، یک به حدودا اون موقع البته 6 بود، این یکم پایین تر بود، من این تکون دادم، ولی حالا همون 1/5 برای دوستانی که اکانت پراپ دارن یا اکانتشون بزرگ هست، این به درد اونا میخوره، یعنی به درد کسایی که میتونن سوینگ تریدری بکنن و سواپ نمیخورن، فری سواپ هستن. بعد دوباره یک پوزیشن دیگه هفته پیش تعریف شد، گفتیم که با این یک سعودی قرمز که اینجا تعریف شده میتونیم یک پوزیشن تعریف بکنیم که حدوداً به شما بین 1.3 تا 1/2 رو میتونه بده. حالا تارگت ها با چیه اون رو هم بهتون خواهم گفت، ولی خب از لحاظ تحلیلی این بالا زده خواهد شد. و اگه ویدیو هفته پیش رو ببینید چند تا ما سناریو تعریف کردیم، بر اساس اون سناریوها بود که میگفتیم مدیریت سرمایه انجام بدید، چون احتمالش هست که مارکت بیاد اینجا دوباره اصلا برگرده اینجا بعد بره بالا، ولی در هر صورت میگیم این کف بسته است و این سقف زده خواهد شد. تارگت بعدی که از تایم بالا برای طلا داریم 5200، یعنی ما این قسمت رو در نظر داریم. راجع به همچین رالی که احتمالاً در همین جا هم این شکل خواهد گرفت هم صحبت میکنم، بهتون میگم که میتونید چی کار بکنید در این جور مواقع. الان ما این دیلیه، من اینو میذارم 4 ساعته. ببینید دوستان، در تایم فریم 4 ساعت ما سمت چپ این برای نمودار اصلا کاری نداریم. این پایین یه دونه 1 سفید داشتیم، 2 سفید، یه بیس اومد روش که من اینو کلا یه دونه 1 آبی گرفتم، اینجا رو 2 آبی گرفتم، دوباره یه بیس ساخته و الان در رالیش هستیم. تارگت هایی که داره بر اساس سیمتری ها، یک بار این سیمتری رو میگیریم، سیمتری مینیموم از اصلاح 1 آبی، ببینید میفته 4292 در بروکر پپرستون، تایم فریم 4 ساعت. ماکسیموم میفته کجا؟ 4366. یعنی در این نواحی کسایی که ترید رو باز کردن، چه اینجا باز کردن چه این پایین باز کردن، اینجا بهتره که خروج یا سیو سود داشته باشن و بعد چی کار بکنن رو دوباره من این رو توضیح خواهم داد بهتون. یک احتمال دیگه هم هست، اون اینه که ما
مارکت بیاد این 1-2 رو جدا در نظر بگیره و بعد بیاد این 1-2 رو در نظر بگیره که این رالیش کجا تموم میشه. اون وقت باید سیمتری اون رو هم داشته باشید که اگر یک لحظه مارکت اون کار رو خواست بکنه سیمتری ماکسیموم اون رو هم بذارید. میشه اینجا، میشه عدد 4334. خب پس این ناحیه‌ای که مشخص کردیم یک ناحیه خوب برای سیو سوده. حالا بعدش برای اینکه جا نمونیم مثل اتفاقایی که مثلا اینجاها داره میفته، بازار همینجور پشت سر هم رفت بالا، میایم رفتار بازار رو اینجا در نظر میگیریم. ببینید در رالیا چی کار داره میکنه بازار. میاد برای شما یه 1 میسازه. اول از اینجا شروع بکنیم. ببینید این 1 رو ساخته، این رو 2 کرده. ببینید 3 نمیکنه، نارنجی رو 3 نمیکنه، یعنی هیچ وقت این اصلاح رو به شما نمیده. پس ما میایم یه 1 ساخته، دوباره رفته بالا، اینجا 1 قرمز رو ساخته. وقتی 1 قرمز رو میسازه و 1 آبی رو 2 نمیکنه، ما وقتی 1 قرمز تأیید شد ورود میکنیم. خب اینجا که هست، اینجا یه ورود میکنیم. من این ورودها رو به رنگ اینجوری مثلا میذارم. ببینید یه خط قرمز میذارم، استاپ رشو هم میذارم این پایین. فکر کنید هیچ ورود دیگه ای نبود. حالا این رو شما نگه میدارید تا کجا؟ تا میایید از پشت سیمتری میگیرید. مثلا این سیمتری رو میگیرید. ببخشید من این رو قطع کنم. خب مثلا میایید سیمتری میگیرید. این 1-2 نارنجی رو ببینید، یک سیمتری این هست، یک سیمتری 1-2 زرد هست. خب این رو دوبلش رو میگیری. ببینید تا زمانی که به این سیمتری ها نرسیده بازار نیومده اصلاحی انجام بده. دوباره کسی که اینجا ورود کرده میاد، ببینید این داخل دوباره 1 داده، دوباره 2 داده، دوباره 1 داده، دوباره 2 داده، رفته بالا دوباره 1 داده، دوباره 2 داده. در هیچ کدام اصلاح 1 قرمز رو نداده و شما در هر 1 جدید یک ورود میزنید و استاپ ها رو میارید بالا. خب ببینید بعد این 1 قرمز، من اینو یکم بزرگ بکنم دیده بشه منظور من چیه. یک ورود دوباره اینجا 1 قرمزه، دوباره استاپش میشه کجا؟ استاپش میشه اینجا. اون وقت یک ورودم که این بالاتر، این ببین اول این وروده پایینیه هست، استاپش اینجاست. دوباره اینجا بهتون تایید داده ورود میزنید. این داره به شما میگه که من یه 1 قرمزی هستم که بعدش دوباره 1 دادم، رفتم تایید بالا رو زدم، 1 قرمز تایید شده و 2 دومی 1مون، یعنی اینجایی که 1 داشتیم و ورود زدیم رو انگار داریم تایید میگیریم. به خاطر اینکه اینجوری هم این خطوط به هم براتون ایراد، یعنی از لحاظ چشمی ایراد نشه، من اینو میام اینجوری بزرگ میکنم. این 1 قرمز، 1 ورود، اولا یه دونه ورود اینجا دارید. خب اینو نگه میداریم. میام اینو کوچیک میکنم که قاطی نشه. خب 1 ورود در این 1 بعدی بهتون میده اینجا که این میره بالا، دوباره کاری باهاش نداریم. دوباره الان اینجا که 1 شد، دوباره اینجا شما چی دارید؟ یه دونه 1 جدید اینجا دارید. مثلا اینو میذارم زرد رنگ. بعد این 1 شما اومده اینجا 2 شد، اینم 2. خب دوباره اومده چی شده؟ دوباره اومده این پایین یه 1 داده، 1 2 داده، رفته بالا 3 شده. حالا من میام ببینم آیا اون اصلاح رو اینجا داده یا نه.
ببینم آیا این بزرگتر از اینه؟ نه. خب پس پوزیشن رو هنوز نبستیم، ولی این استاپی که اینجا بوده رو میتونیم حالا بیاریم رو این یکی. پس استاپ ها جمع و جور شد. دوباره چی شده؟ اینجا اومده دوباره بالاش رو زده. شما یه پوزیشن دیگه اینجا باز میکنید. ببینید رالی رو از دست نمیدید، پوزیشن های قبلی هم نمیترسید، استاپ هاشو میارید این بالا همش رو. اینو من الان بیارم، حالا این نمیذاره دیگه، اینجوری اجازه نمیده. شما فکر کنید که این استاپ ها میاد اینجا همشون، دوباره باهاش میرید بالا. اینجا چی شد؟ اینجا دوباره شد چی؟ این حرکت کرد، من از این وری یکو بیارم. اینجا شد یک مثلا سبز. خب دوباره این وسط اومده یه یک داده، یه دو داده، رفته بالا اومده یه دونه سه داده. اوکی، اینجا داره به من میگه چی؟ یه دو سبز. اینم دو سبزش. این حالا باید ببینم آیا دو قرمز اینجا شده یا نشده. میام اینو اندازه میگیرم، از این بزرگتر هست، پس این شده دو قرمز این بالا تبدیل شد، چون دو تا پشت سر هم دو سری داشتیم اینو میذاریم دو قرمز. ببینید شما تا این بالا که رسیده، خب بعد اینجا هم که میبینید یه یک ساخته رفته بالا اومده پایینشو زده. این اینجا بهتون گفت که من سایکل رو بستم. پس اگر شما در اینجا اگه همه پوزیشناتون بسته شه، یعنی استاپ ها بیاد بالا و این یکی که اینجا داشتید، ببینید این پشت یه دونه یک داشتید، یه دونه دو داشتید، دوباره یک داشتید رفته بالا، همه استاپ ها میاد حالا روی این یک، و اگه این برگشت این رو زد، این سایکل رو بسته. حالا شما یه دونه یک دو دارید، یه دونه یک هم این پشت دارید، دوباره وقتی بالاش رو زد میتونید ورود کنید، استاپ بذارید، باهاش برید بالا. میاییم بالا، این دو قرمزه میشه این، ببخشید اینجا یه یک نارنجی هم یه یک قرمز هم، نه این یک قرمز رو زدیم، این یک آبی اینجا میشه، حالا میشه دو آبی. خب شده دو آبی. شما یه پوزیشن دیگه باش باز کردید، وقتی بالای اینجا رو زده رفته بالا، دوباره این رو وقتی داره برمیگرده داخلش اگه نقص دیدید میبندید، دوباره ادامهش رو همینجور. بعد رالی رو هر یک های جدیدی که ساخته میشه شما این رو بگیرید. الان اینجا که هستیم دقت بکنید، الان بازار بیاد اینجا، در برگشت نباید این اصلاح رو بده. خب این اصلاح رو نباید بده. اگر این اصلاح رو داد هم، خب اون وقت شیوهتون عوض میشه، یعنی مدلش اینجوری میشه، این میره بالا. دقت بکنید حرفا رو، یکم شاید داره گنگ دارم میگم، ولی یکم دقت بکنید تو بازار بچرخید میبینید که منظور من چیه. این اومده اینجا، دو تا شما سناریو دارید، یا این دو قرمز رو میده به شما اینجا، اینجوری میشه. اگر دو قرمز داد، اون وقت شما دوباره دو تا سناریو دارید. در چی؟ در این اصلاحه، برای اینکه بدونید که کجا دوباره ورود کنید که عقب نمونید. خب لازم نیست شما این بیاد بالای اینو بزنه شما ورود بکنید، شما باید در این منطقه ورود بکنید، چون این بالاخره میره بالاش رو میزنه. خب اصلا هم ول کنید که این میخواد این اصلاح رو بده یا نده، اصلا این رو هم حذف میکنم براتون که این راحت بشه فهمیدنش. شما این اصلاح رو نگاه میکنید، در این اصلاح دو تا حالت داره، یا بازار میاد یه دونه یک دو میسازه و این یک دو رو میاد نقض میکنه، یعنی ادامه روند نزولی رو نقض میکنه، میاد پایین، شما با یک اطمینان بالا با این استاپی که اینجا ایجاد میشه ورود میکنید. خب یعنی چی؟ یعنی اینجوری، این یک، این دو میاد یک رو نقض میکنه، میگه کف بسته است. بازار شروع کرد که به اصلاح،
شما ورود میکنید و اینجا رو استاپ میذارید. این همون به قول معروف شکل W معروفمون هست. خب حالا ورود دوباره در اینجور جاها چجور ورود بکنید هم این هر کس شیوه خودشو داره، چون بعضی وقتا میبینید بازار میاد اینو که نقض کرد اصلاح نمیده، همینجور میره آروم آروم بالا و این بستگی به اون هنرتون داره. من معمولا پوزیشنامو دو قسمت میکنم، نصفش رو اینجا ورود میکنم که شاید به خاطر فاصله‌ای که داره به من حجم کمی بده، ولی خب منتظر میمونم اگر اومد پایین پوزیشن دوم رو باز میکنم. یعنی اگر قراره در هر ترید 1% وارد شم بر فرض مثال یا نیم درصد، فکر کنید نیم درصد، 25% رو اینجا ریسک میکنم، 25% رو اینجا ریسک میکنم. اون وقت جمع حجمایی که به من میده زیاد خواهد شد. پس یک سناریوی W مون هست در این اصلاحه. حالا سناریوی بعدی چیه؟ سناریوی بعدی اینه که بازار بیاد یه 1 بسازه، یه 2 هم بسازه، نقض نکنه، بیاد برای 3. وقتی اومد برای 3 بر اساس سیمتری که از این 1 و 2 نزولی دارید، یعنی یک سیمتری میفته اینجوری، یک سیمتری هم میفته اینجا، 2 تا سیمتری به شما میده. این 2 تا سیمتری یه مرز مشترک دارن، یه فصل مشترک دارن. اینجا میشه جایی که شما دنبال این خواهید بود که نه اینکه ورود کنید، منتظر این خواهید بود که یه 1 سعودی شکل بگیره و تایید شه تا شما ورود کنید. در هر تایم فریمی این کار میکنه، یعنی فرقی نداره. شما کسی که میخواد اسکلپ بکنه در اسکلپ این همین هست و کسی که میخواد دیلی مثلا ترید کنه سوینگ بگیره همینه. خب ستاپ همینه، به همین راحتی. یک نکته دیگه، اگر این ترندی که داره حرکت میکنه نزولی باشه، خب احتمال داره که به هیچ کدوم از این 2 تا سیمتری هم نرسه، بازار نرسیده برگرده و این بالا رو بزنه. اگه این اتفاق افتاد باز برای شما این ساختار فعال میشه و اون وقت این کف بسته میشه براتون. اونجا هم باید منتظر شید این بالا زده شه که بدونید کل اینجا بسته است. سناریوی سومی که میتونه در اصلاح ها ایجاد بشه اینه که شما در همون بالا یه بیس کوچیک ساخته بشه براتون به عنوان نود یک رالی داشته باشید، یه 1 2 3 بکنه بازار، بعد بخواد بره بالا، دوباره این بیس رو میذارید کنار، با رالی مثل این و این رفتار میکنید. حتما قرار نیست 1 2 3 بده، میتونه 1 2 بده و نقضش بکنه چون اصلاحی هست. پس 3 تا حالت داره، این رو بهتون گفتم. پس تا این بالا که برسه تو این محدوده فعلا لانگ بازار، بعد منتظر اصلاح میشیم، دوباره میتونید بهش ورود بکنید که جا نمونید تا برای 5200. کسایی هم که حالا به عنوان سوینگ گرفتن میتونن دست نزنن و باهاش بیان بالا به سمت 5200. این بود تحلیل اونس ما. بریم برای شاخص‌های سهامی. من هفته پیش راجع به S&P کامل توضیح دادم، دوباره پیشنهاد میکنم ویدیوش رو ببینید چون تایم بالاش رو توضیح دادم. این همون چارتی که هفته پیش گفتیم. S&P گفتیم که تارگت اصلی برای S&P 7200، تارگت اصلی اونجاست. گفتیم یا اون موقع اینجا بود داشتیم صحبتش رو میکردیم، گفتیم که این بالا حتما زده میشه که زده شد، این مستطیل از همون هفته پیش مونده. گفتیم یک احتمال هست که بازار این یکی که اینجا ساخته، یه دویی هم که اینجا ساخته، رسید به اینجا با یه اتفاقی بیاد تو این مستطیل بعد بره بالا، که بیشتر گفتم که احتمال این که ما اول اینو نقض بکنیم، یعنی این حالت اتفاق بیفته بیشتر. خب اگر اینجا زده بشه
ما حتما دیگه داریم میریم به سمت 7200 و شاید هم بالاتر. فعلا با ساختاری که هست میریم برای 7200 اگه این بالا زدش. خب اگه اینجا زده شد، بر اساس ساختاری که دارید باید تریدش کنید ها. فول وارد نشین چون فلانی گفته تا اینجا میره منم یه چیزی بگیرم برم، چون بازار میتونه بیاد این بالا رو که زد بیاد اینجا بعد بره، میتونه بیاد این بالا رو که زد بیاد اینجا بعد بره. یعنی اتفاق خاصی تو بازار نمیفته، ولی اینا احتمالش هست. ببینید اینجا رو ببینید، اومده بالاش رو که زده انقدر ریخته بر اساس ساختارش، با اینکه باز رفته سقف رو زده. پس شما ساختار رو باید در نظر بگیرید. بعد الان اینجا دست آسیا هست برای S&P، این بالا دیشب باز شد دست آسیا هست، احتمال زیاد همینجوری آروم آروم امروز بریم این بالا حتی سقف رو هم بزنیم، بعد یه اصلاح بکنیم یا برگردیم بیسی بسازیم رو همینجا برای ادامه روند، یا حتی احتمال این رو هم من میدم که بیایم اینجا به این محدوده بعد حرکت رو بکنیم، چون ما از این پایین که حرکت کردیم همش 1-2-1-2 ساختیم. احتمالش هست که بازار بیاد یه همچین حرکتی رو بزنه، یعنی بیاد یک ساختاری بسازه برای خودش بعد حرکت کنه به سمت بالا. پس جهت مشخص. در مورد نزدک هم همینه، یعنی در نزدک هم ببین همون ساختار هست که ما منتظریم که این 1 و 2 نقض بشه که مطمئن بشیم به سمت بالا میریم و بعدش دیگه بریم به سمت 27600 برای نزدک که تایم بالاش هست. برای داو جونز هم همینه. ما برای داو جونز هم اجازه بدید ببینم کدوم چارت بود. بله 52000 رو داریم. برای داو جونز هم همینه، یعنی به نظر من ما همین سناریو رو بالا به سمت بالا میریم. اینجا ببینید یه 1 ساخته بود، 2 ساخته بود، رفت بالا 3 کرد، اومد همش رو بست و الان داره به سمت بالا حرکت میکنه. داو جونز هم خارج از نزدک و S&P نیست، با هم در یک مسیر حرکت خواهند کرد. در ویدیوی هفته پیش من کامل راجع به اینا صحبت کردم، تایم بالاشون. اگر خواستید میتونید برید اونجا رو کامل مشاهده بکنید. این جلسه قشنگ در یک تایم کوتاه به صورت خلاصه من مارکت رو براتون شرح دادم. تا جلسه آینده، خدا نگهدار.